سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز یه آموزش جذاب و پرطرفدار داریم که هیچ جا رایگانش رو پیدا نمی‌کنید. آموزش نقاشی روی اسفنج کیک با استفاده از خمیر دکور. برای شروع اول باید طرح مورد نظرمون رو بیاریم روی کاغذ. حالا میتونید طرحتون رو یا چاپ کنید یا خودتون نقاشیش کنید. اگه مثل من خودتون نقاشیش کردید لازم نیست که جزئیاتش رو روی کاغذ بکشید. فقط قسمت‌های اصلی رو مشخص میکنیم. و همینطور رنگ‌هایی رو که براش لازم داریم رو هم گوشه طرحمون یادداشت میکنیم. حالا میریم سراغ درست کردن خمیر دکور. خمیر دکور اون موادیه که شما باهاش طرحتون رو اجرا میکنید و کاملا با مایع کیک فرق میکنه و جدا از اون درست میشه. احتیاج داریم به یه دونه تخم مرغ، 50 گرم آرد، 30 گرم پودر قند الک شده یا پودر شکر، 14 گرم کره ذوب شده و یک کوچولو وانیل. وانیل سلیقه‌ایه، میتونید اضافه نکنید. این مواد رو با هم ترکیب میکنیم، با همزن دستی با هم ترکیبشون میکنیم تا کاملا یک دست بشه و هیچ گلوله از آرد داخلش باقی نمونه. مطمئنم انقدر جذب این آموزش خوشگل و خوشمزه میشید که یادتون میره کانال رو سابسکرایب کنید. پس همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو فعال کنید که ویدیوی بعدی رو هم که با استفاده از خمیر دکور میخوایم یه طرح دیگر اجرا کنیم رو از دست ندید. در نهایت مایع خمیر دکورمون این حالتی میشه و غلظتش این شکلیه. حالا اون رو به تعداد رنگ‌هایی که لازم داریم توی ظرف‌های کوچیک می‌ریزیم. می‌تونید توی پیاله‌های کوچیک بریزید. از مواد برای هر رنگ حدوداً 1 قاشق توی پیاله‌هامون می‌ریزیم. من اینجا ظرف زیاد گذاشتم چون می‌خواستم رنگ سبز کمرنگ و پررنگ رو جدا درست کنم، اما بعد گفتم خب چه کاری، اول یه سبز درست می‌کنم و بعد حالا اگه کمرنگ بود پررنگش رو درست می‌کنم و اگه پررنگ شد کمرنگش می‌کنم. پس از یک ظرف استفاده کردم، به خاطر همین اینجا یه سری از ظرفا رو جمع کردم اگه براتون سوال شد. برای رنگ کردن مایع خمیر دکور از رنگ‌های خوراکی ژله‌ای استفاده می‌کنیم. دیگه که قطره قطره اینجا باید رنگ رو اضافه کنید تا به اون رنگی که دلتون میخواد برسه. برای درست کردن رنگ قهوه‌ای برای موهای طرحمون من یه قهوه‌ای تقریبا متوسط میخوام، قهوه‌ای تیره نمیخوام. پس اینجا یه قطره کوچیک قرمز اضافه میکنم و از اونجایی که رنگ زرد ژله‌ایم تموم شده بود 2-3 قطره رنگ زرد مایع اضافه میکنم و خیلی کم آبی، همینطور که دیدید با نوک قاشق ذره آبی برداشتم. در نهایت قهوه‌ایم این شکلی شد. حالا دیگه دست خودتونه، دوست داشتید تیره تر باشه یک کوچولو آبی بهش اضافه کنید، آبی رو خیلی کم اضافه کنید. اگرم خواستید روشن تر بشه اینجا مثل من یکم دیگه بهش زرد اضافه کنید. فقط اینکه اگه از رنگ زرد ژله‌ای استفاده میکنین یه قطره کفایت میکنه. اینجا من چون رنگم مایع بود چند تا قطره اضافه کردم. در نهایت قهوه‌ایم به این شکل در میاد. برای رنگ سبز هم من چون سبزم تیره شد نصفش رو جدا میکنم، توی قیف میریزم و به نصفه دیگهش چند قطره زرد اضافه میکنم تا سبز کمرنگ بسازم. اینجا برای اینکه سبز کمرنگمو بسازم یه کوچولو هم از مایع دکورم که هیچ رنگی نداشت بهش اضافه کردم تا رنگ سبزم قشنگ‌تر بشه. اینجا رنگ سیاه هم درست کردم و همه رو توی قیف ریختم. از قیفای یک بار مصرف کوچیک استفاده کنید خیلی بهتره. در نهایت رنگام اینها شد: سبز پررنگ، کمرنگ، قرمز، قهوه‌ای، سیاه و برای رنگ بدن هم برای قسمت‌های صورت از همون مایع خام استفاده کردم، هیچ رنگی بهش اضافه نکردم. حالا طرحمون رو کف قالب مورد نظرمون میذاریم. بهترین نوع قالب هم برای این کیک ها قالب های گالوانیزه هستن.
و حتما کف قالبتون روی طرح از ورق نسوس استفاده کنید که رنگ کیکتون بعد پخت تیره نشه. حالا بهتون میگم چجوری میشه ها. ببینین با اینکه من از ورق نسوس استفاده میکنم توی این قالب ها کمی رنگ اطراف کیک تیره میشه. حالا توی ویدیوی بعدی از قالب های جنس گالوانیزه استفاده میکنیم که تفاوتش رو خودتون متوجه بشید. شروع میکنیم به ایجاد کردن طرحمون و از قسمت‌های جزئی شروع میکنیم. هر جا هم که احساس کردید خوب نشده خیلی راحت میتونین مواد رو بردارید و دوباره انجامش بدید. این نقطه سفید کوچولو اون قسم نقطه دایره سفید توی چشماشه. من از اونجا شروع کردم و حدود 1/3 بالای چشمش رو رنگ سیاه زدم و پایینش رو رنگ سبز. حالا جزئیاتش رو بعد از پخت انجام میدیم. با هم دیگه میبینید متوجه میشید که چرا این کارو کردم. به این شکل به همین راحتی جزئیات طرحمون رو ایجاد میکنیم و هر بار میخواین رنگ بعدی رو بزنید اول اطراف اون قسمت هایی که زدین رو این شکلی کاور کنید که طرحتون مایع طرحتون جابجا نشه و بعد قسمت های دیگر رو پر کنید. من برای اینکه توضیحات کامل باشه و هیچ مرحله ای از کار رو شما از دست ندید ویدیو رو کات نکردم و سرعتش رو بردم بالا. پس اگه طولانی شد من عذر میخوام. من خواستم که هیچ مرحله ای رو از دست ندید. یه نکته مهم دیگه این که باید ارتفاع طرحمون 2 تا 3 میلیمتر باشه. هر جا که احساس کردید مایع کمتره میتونید یه بار دیگه روش مایع بریزید، مخصوصا اطراف طرحتون رو. هر بار که میخواید از رنگ جدید استفاده کنید اول دور همون قسمت رو دورگیری کنید، مخصوصا اگر رنگ دیگه کنارش هست، و بعد داخلش رو پر کنید. دقیقاً مثل همین کاری که من انجام میدم. طرحمون که تکمیل شد حالا اون رو در فر از قبل گرم شده 180 درجه برای حدود 5 تا 10 دقیقه قرار میدیم. بعد از 5 دقیقه حتما بهش سر بزنید. همین که خودش رو گرفت کافیه. برای درست کردن مایع کیک من میخوام از دستور کیک بی همه چیز که توی کانال هست استفاده کنم و با استفاده از 3 تا تخم مرغ درستش میکنم. احتیاج داریم به 3 عدد تخم مرغ و اگه اون ویدیو رو دیده باشید به ازای هر تخم مرغ 40 گرم آرد و 40 گرم شکر احتیاج داریم. چرا به این کیک میگن بی همه چیز؟ چون فقط با تخم مرغ، آرد و شکر آماده میشه و حتی بیکینگ پودر هم نداره. اما در نهایت بافت و پف بسیار عالی داره و برای کیک هایی که میخوان خامه کشی بشن گزینه بسیار عالیه. فقط نکتهش اینه که تخم مرغ و شکر رو باید با همزن برقی اونقدر هم بزنید تا کرم رنگ و کشدار بشه و به اصطلاح به حالت به تست روبانی برسه که توی اون ویدیو کامل خودش من توضیح دادم. بعد از اون آرد رو طی 2 مرحله یا 3 مرحله روی مواد الک میکنیم و با لیسک یا با همزن دستی به آرومی مواد رو ترکیب میکنیم تا گلوله از آرد داخلش باقی نمونه. زمانی هم که تخم مرغ و شکر رو دارین هم میزنین با همزن برقی حتما چند بار مواد رو دورگیری کنید که پف کیکتون در نهایت خوب بشه.
اینجا من طرحم رو از فر بیرون آوردم. همینطور که میبینید سطح روش هنوز براقه اما خودش رو گرفته. حالا مایه کیک رو خیلی آروم اول روی طرحمون میریزیم و بعد به طور یکسان توی تمام قالب پخشش میکنیم و بعد هم میذاریم توی فر برای حدود 20 تا 30 دقیقه. یه نکته دیگه این که برای این کیک هایی که ما با استفاده از خمیر دکور طرح رو ایجاد میکنیم نباید ارتفاع مایه کیکمون زیاد باشه، چون اینجوری اطراف طرحمون در نهایت تیره میشه. من توی این ویدیو از این دستور استفاده کردم که ارتفاع کیکم زیاد بشه و توی ویدیو بعدی از مواد نون رولت استفاده کردم که زمان پخت کمتری توی فر داره که شما تفاوتش رو مشاهده کنید و ببینید که ارتفاع مایه کیک چقدر توی رنگ اطراف طرحمون تاثیر داره. حالا به آرومی اول اطراف کاغذ روغنی رو از کیکم جدا میکنم و بعد کاملا از روی کیک برش میدارم. همینطور که میبینید اطراف طرح هم کمی کیکم رنگ گرفته که برای این نوع کیک های تصویری بهتره اطراف طرحتون رنگش روشن باشه و این شکلی رنگ نگیره. حالا با استفاده از یک قطره رنگ مشکی و با یک قلموی 3-0 شروع میکنیم به وارد کردن جزئیات طرحمون و هر جا که لازم بود رنگتون رو با خیلی کم آب رقیق کنید. میتونید برای اینکه طرحتون قشنگتر بشه و جلوه بهتری پیدا کنه هر قسمت رو با استفاده از رنگ خودش روش با قلمو طرح بندازید و بعد با رنگ سیاه دورگیری ها و ریزه‌کاری ها رو انجام بدید. این رو هم در نظر داشته باشید که نقاشی روی کیک با نقاشی روی کاغذ خیلی فرق داره، پس انتظار نداشته باشید که طرحتون دقیقاً مثل عکسش بشه. پس سخت نگیرید و لذت ببرید و طراحیتون رو انجام بدید. همینطور که گفتم بعضی قسمت ها رو هم میتونید با استفاده از رنگ خودش این شکلی طرح بندازید تا جلوه بهتری پیدا کنه. در نهایت کیکمون به همین قشنگی آماده میشه. توی ویدیوی بعدی هم قراره یه رولت طرح هندوانه خوشگل و خوشبافت و خوشمزه درست کنیم با یه دستور ساده و راحت بدون استفاده از شیر و روغن. برای خامه کشی هم با توجه به ارتفاع کیک من یه برشش زدم، وسطش رو خامه کشی کردم و لایه های روی همدیگه گذاشتم. و برای اینکه این کیک ها روش یه لایه خامه نمیاد، برای اینکه سطحش خشک نشه و بافت نرمی داشته باشه، بهتره که اطراف طرحتون رو با شیر مرطوب کنید. فقط اینکه بهتره شیر روی طرحتون نره، چون از رنگ استفاده کردیم رنگ ها به اطراف پخش میشن و ظاهر کیکتون رو خراب میکنن. اگه این آموزش رو دوست داشتید و به تجربیاتتون اضافه کرد، خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.